نامه اخیر رهبر انقلاب پوتین حاوی نکات و مطالب بسیار مهمی است که میتونیم در لایه‌های دقیقی به اون بپردازیم. با توجه به اینکه متن نامه محرمانه عنوان شده و رسانه‌ای نشده، در این تحلیل می‌خوایم بررسی کنیم ببینیم چه ارتباطاتی ممکنه پشت این نامه باشه، چه تحولاتی ممکنه رخ داده باشه، دلیل نوشتن این نامه چی هست و حواشی پشت سر این نامه به وجود اومده. تأثیر این نامه در تحولات دنیا، خصوصا ارتباطات بین ایران و روسیه و جبهه‌های اوکراین و جبهه فلسطین و محور مقاومت با اسرائیل چیه؟ به نام خدا، سلام عرض می‌کنم خدمت همه دوستان عزیز، همراهان گرامی کانال یوتیوبی شهر خورشید. میلاد رضایی هستم و خیلی خوشحالم که با یک تحلیل دیگه در خدمتتون هستم. 2 روز پیش بود دیگه، آقای لاریجانی بلند میشه میره مسکو و یک نامه‌ای از سوی رهبر انقلاب رو میبره به پوتین تحویل میده. پیش از اون چند تا اتفاق افتاده بود. یکی از اون اتفاقات این بود که نتانیاهو با پوتین تماس میگیره و به عنوان واسطه ازش میخواد که به ایران اعلام کنه که اسرائیل دنبال جنگ نیست و آتش‌بس رو انتخاب کرده، دیگه دنبال درگیری نیست. ایران هم به قول معروف کینه ها رو بذاره کنار. که این یه مسئله خیلی واضح است. اسرائیل همیشه وقتی در نقطه ضعف قرار داده این صحبت‌ها رو مطرح میکنه و سعی میکنه از انتقام فرار کنه و بعد در زمانی که حالا قدرت گرفته یا فکر میکنه در قدرت هست، میاد دوباره ضربه بعدیشو میزنه. چیز واضحی است، همه تو ایران اینو میدونن، غیر از یک سری جماعت غربگرای حالا تسلیمی. جز این جماعت همه میدونن پشت پرده این نامه چیه. ولی خب چون نامه از کانال دیپلماتیک روسیه به ایران اعلام شده بود، خودش یه سری اطلاعات مهم و اخبار مهم به ما میده. در کنارش ما شاهد سفر جولانی به روسیه بودیم، مذاکراتی انجام شد. بعدش آقای لاریجانی سفر میکنه به مسکو. در ادامه ما میبینیم پوتین تماس میگیره با ترامپ و صحبت‌هایی رو مطرح میکنه. اینجاست که اون نامه‌ای که رهبری به پوتین داره بسیار حائز اهمیت میشه، چون شما ببینید رأس هژمون غرب یعنی آمریکا و شخص اول اون ترامپ هست یه طرف ماجرا، یه طرف دیگه درگیری‌هایی هست که در بین ایران و اسرائیل به عنوان نیروی نیابتی آمریکا در منطقه وجود داره صحبت میکنه و اسرائیل از ایران خواسته که آتش‌بس رو رعایت کنه یا به قولن پایبند باشه، دنبال تنش نیست. اون سمت ماجرا یه جنگ گسترده تجاری بین چین و آمریکا راه افتاده. در تحلیل قبلی، تحلیل نفتکشی‌ها، کاملا بهش پرداختیم. ایران بسیار هوشمندانه وارد ماجرا شد، اعلام کرد که نفتکش‌ها از این به بعد با پرچم ایران رفت آمد میکنه. این باعث میشه که نفتکش‌های ایران جزو بازی یا درگیری چین و آمریکا نباشن تو اون جنگ اقتصادی، چون تحلیل قبلی عرض کردم 90% 80% نفت ایران میره چین. آمریکا به بهانه که این نفت‌ها به چین میره، ما می‌خوایم چین رو تحریم کنیم، درگیر هستیم، میتونست این نفتکش‌ها رو بگیره. خب با پرچم ایران نبودن دیگه. حالا از این به بعد با پرچم ایران میرن، جی پی اس روشن میرن و ایران اعلام کرده هر کس بخواد دست درازی کنه دستشو قلم میکنه. و این باعث میشه که اون جنگ تجاری ایران به عنوان یک هژمون مستقل خودش رو نشون داد، قدرتمندانه هم نشون داد. حالا اون نامه‌ای هم که این وسط میره واسه پوتین حاوی نکات بسیار مهمی که میتونه بهش بپردازیم. عرض کردم متن نامه محرمانه است، ولی اون چیزی نیست که تو رسانه‌ها خصوصا این غربگراها میگن رهبری میخواد دنبال مذاکره است. این حرفا اصلا نیست. ایشون رو هر کس بشناسه میدونه که رفتارهای ایشون اصلا در سطح خیلی خیلی پایینی که این جماعت فکر میکنن وجود نداره. خیلی بالاتر از لایه‌های مختلف ژئوپلیتیکی رو دنبال میکنن. سیاست خارجی ایشون محشره، خیلی آینده نگر هستن. بخش اول رفتار خود روسیه و پوتین بود که بعد از این اتفاق زنگ میزنه به ترامپ، یک سری خطوط دوباره خطوط قرمز معرفی میشه. یعنی من فکر میکنم رهبری به پوتین گفته که روسیه باید محکم ادامه بده، کوتاه نیاد. الان در زمانی هست که غرب داره بسیج میشه که برای حمله به روسیه آماده کنه خودش رو و یک جایی به بعد یه حمله سراسری به روسیه انجام خواهد شد، حالا به بهانه‌های مختلف. رهبری به احتمال زیاد اینو گوشزد کرده به روسیه و روسیه اومده خطوط قرمز جدیدی برای آمریکا رسم کرده. دلیلش هم اینه که بعد از این تماس تلفنی اتفاقات پوتین برمیگرده به آمریکا میگه اگر تو بخوای موشک‌هایی که جدیداً قول داری به اوکراین بدی، اگر بدی ما باهات برخورد میکنیم، با کشورهای اروپایی برخورد میکنیم. یعنی سطح تنش بالا رفته، پایین نیومده. از اون طرف در بحث آتش‌بسی که در غزه رخ داده، ما شاهد اون هستیم که حماس اعلام کرده که 7 اکتبرهای بعدی در راه هست. یعنی خب واضح هم هست. حالا یه تحلیل جداگانه ما بهش میپردازیم چرا این اتفاق داره میفته، اما اونجا هم ما می‌بینیم سطح تنش پایین که نیومده، بالاتر رفته. چون بعد از اینکه اسرا جابجا شدن، بالا بخشی از اسرا اینجوری بگیم بهتره،
اسرائیل یه دفعه اعلام کرد حماس بعد خلع صدا بشه. چرا؟ چون کاملا شکست خورده بود. اینها روز اول گفتن حماس گروه تروریستی است و ما اصلا باهاش مذاکره نمی‌کنیم، همه اسران کشته بشن مهم نیست. اما آخرش دیدی که اینها سر خم کردن تو آتش بس، مجبور شدن هم حماس رو به رسمیت بشناسن، هم شروط حماس رو بپذیرن، هم تعداد زیادی از زندانی‌های یا اسرای فلسطینی آزاد کنن. داخل این زندانی‌ها افرادی بودن که 15 سال 10 سال اینا تو انفرادی بودن حداقل. هر کدومشون یه یحیی سنوار محسوب میشن. هر کدوم از اینا میتونن فرماندهی یک عملیات گسترده رو به عهده بگیرن. خود اسرائیلیا تو رسانه‌هاشون که صحبت می‌کردن میگفتن 500 نفر از اینها فرمانده‌های بالقوه هستن. فقط کافی آزاد بشن. و داخل اسرائیل یک درگیری و بحث بسیار بسیار شدید راه افتاده بود. همه صحبت از شکست نتانیاهو می‌کردن. با اینکه این یه نمایش مسخره رو انداخته بود، ترامپ اومد در پارلمان اسرائیل هم صحبت کرد، با نتانیاهو شوخی می‌کرد، مثلا سعی می‌کرد فضا رو پیروزمندانه جلوه بده. اما واقعیت اینه هر کسی کوچکترین استقلال فکری داشته باشه میدونه آقا فلسطین اصلا داشت از بین میرفت، تموم بود. این که بیاید از دوستان میگن آقا تلفات دادن فلسطینی‌ها، نمیدونن غزه با خاک یکسان شده ساختموناش، اینها تلفات جانبی محسوب میشه. طرف موجودیتش داشت تموم میشد. یعنی کشورهای عربی با اسرائیل نشسته بودن بحث میکردن پیمان ابراهیم و آبراهام که امضا بشه فلسطینی‌ها رو کجا کوچ بدیم. 50,000 تاش مثلا برن فلانجا، 200,000 تاش برن اردن، 500,000 تاش برن توی صحرای سینا، یه مقدارش برن عربستان، قطر، جای دیگه. یعنی این صحبت‌ها مطرح شده بود و جدی بود. اصلا فلسطین داشت تموم میشد. اینا مثل این میمونه که تو جنگ جهانی دوم بیایم به انگلیس بگیم انگلیس بدبخت تو همه شهرات آتش گرفت، آلمان نابودت کرد، تو شکست خوردی، ولی حالا بعدا اومدی پیروز شدی، مهم نیست، تو شکست خوردی چون تلفات زیادی داشت، شهرات نابود شد. خیر، در جنگ موجودیتی کشوری پیروزه که آخرین نفر سر پا بایسته و همشون میدونن که فلسطین چیکار کرد، به کجا رسید. حالا یه تحلیل مفصل در موردش میذارم حتما. اما این که فلسطین شکست خورد اصلا نیست. اون شو تبلیغاتی که نتانیاهو رو انداخت در واقع در همین راستا بود که بتونه الغای پیروزی کنه که بعدش رسانه‌ها حسابش هم رسیدن. یعنی اخبار طبقه بندی اسرائیل منتشر داره میشه، پشت سرم لو میره برای فشار اسرائیل. و اینجا میبینیم که اسرائیل دوباره مجبور شده که خودش رو احیا کنه، حملاتی در فلسطین انجام بده. حالا بخشی از این نامه مربوط به همین جبهه حماس و منطقه ما هست که به روسیه هشدار داده چون اگر تو میخوای بری تو سوریه باید چه کارهایی انجام بدی. بخش دیگر نامه احتمالاً در مورد منطقه آسیای مرکزی است. نفوذی که ناتو در پوشش‌های مختلف خصوصاً از جبهه ترکیه داره انجام میده اونجا، بعدها میتونه برای روسیه و بعد برای چین ضربه‌های سنگینی به همراه داشته باشه. ببینید موشک‌های ناتو هستی میتونن با اون اوکراین با اونها 2000 کیلومتر حتی تا 3000 کیلومتر عمق خاک روسیه رو هدف قرار بده. اما ما می‌بینیم که در حملاتی که انجام میشه مناطقی زده میشه که با اون 2000 کیلومتر مشابه نیست، با اون حرکتی که اینها میگن ما از 2000 کیلومتر داریم میزنیم، متناسب نیست. بلکه اهداف از نقاط خیلی نزدیکتری مثل آسیای مرکزی هدف قرار گرفتن و روسیه اول سعی میکرد اینو ندیده بگیره، اما الان مجبور به این نقاط بپردازه. سعی میکرد تو رسانه‌ها زیاد بهش پرداخته نشه. مبحث بعدی که میخوان ایران احتمالاً با اون در مورد روسیه صحبت کرده که غربگراها خصوصا اصلاح طلبها اومده بودن تو رسانه‌ها گفته بودن رهبر انقلاب از دست پوتین ناراحت شده. چرا؟ چون روسیه در جنگ از ایران حمایت نکرده. این چیزا رو بریزید که اینا پوپولیستی، حرفای چرت و پرتی است که اینها میزنن و میخوان مثلا بگن ما چیز خبر داریم و این حرفا. اینا اینجوری نیست. رهبر انقلاب هر کس بشناسه میدونه منطقی صحبت میکنه. ما از روسیه چه طلبی داشتیم؟ اونم تو نظمی بین‌المللی که در جهان وجود داره. کشور قدرتمند میره کشور ضعیفو میخوره، میخواد حالا دوستش باشه، برادرش باشه یا آمریکا و اسرائیل باشه که دشمنشن. این جماعت غربگرا میدونن آمریکا و اسرائیل در اوج مذاکره به شما گفته برو آقا جواب حرفاتو بردار بیار، هر چی گفتی با هم دیگه مذاکره میکنیم. حمله کرده به ایران، در اوج مذاکره به ایران حمله کرده و جنگ 12 روزه رخ داده. مجبور شده آتش بس رو انتخاب کنه چون بارها خودشون، رسانه‌هاشون، کارشناساشون، مقامات نظامیشون گفتن آقا ما اومده بودیم کار ایران رو تموم کنیم. اصلا بحث زدن مناطق هسته‌ای نبوده، بحث زدن دانشمندان نبوده. اینا اول کار بوده. ما اینها رو زدیم که ایران نره سمت بمب هسته‌ای، که ما بتونیم یه حمله همه جانبه انجام بدیم. از تمام کشورهای منطقه اکثرا استفاده شد، خصوصا باکو خائن، خاندان الیاف نامرد، همون اردوغان خائن، اینها همه استفاده شد.
برای حمله به ایران. بعد از این اتفاقات باز هم اینها امیدوار بودن که داخل ایران به هم بریزه، اما به هیچ کدوم از اهدافشون نرسیدن، سرشون انداختن پایین و مجبور شدن آتش بس رو رعایت کنن. برای اینکه چیزی واسه گفتن داشتن، گفتن آقا جنگنده‌های بمب افکن‌های ما اومده بمباران کرده رفته، و اینکه اصلا این بمب افکن اومده باشن جای صحبت. ببینید دوستان، به احتمال زیاد با موشک زدن این مناطقو و میگن بمب افکن اومده. بمب افکن در کار نبوده. بعید میدونم این ریسک کرده باشه آمریکا، اونم پیش از آغاز جنگ جهانی دوم بخواد چنین ریسکی کنه، بمب افکناشو خارج کنه. یکی از اونها اگر سقوط میکرد تمام تکنولوژی آمریکا برباد میرفت، یعنی لو میرفت، اینجوری بگم بهتره. پهپادشون دیدین دیگه، سقوط کرد، ایران چه چیزهایی به دست آورد. 10 سال بعدش صاحب قطب اول پهپادی دنیام نگیم دوم بود دیگه. حالا حساب کنید با مافیان بیدو مثلا سقوط میکرد. حالا این چیزا رو اصلا مهم نیست. مهم اینه که اینها به نتیجه نرسیدن و صحبت ها رفت جنگ رسانی و روانی که بیاین از داخل مثلا تسلیم کنن ایران، و این فکر ادامه پیدا کرد. حالا بحث اینجاست که الان رهبری داره خود ایران رو کاملا تجهیز میکنه، پدافندش تقویت داره میشه، بازسازی میشه، احیا میشه برای جنگ ها و نبردهای ریزپرنده ها در داخل کشور. تدابیر خیلی ویژه‌ای اندیشیده شده. بحث ترورهایی که انجام شد، حالا پروتکل‌های حفاظتی جدیدی داره مطرح میشه. اینها زمانی جواب میده که شما درک واقعی از دشمن خودت داشته باشی. تا زمانی که بگی دشمن من اسرائیلی، اصلا درکی از این حقیقت نداری. اسرائیل نیروی نیابتی آمریکاست و همون جوری که در جنگ اخیر دیدیم تمام هژمون غرب، تمامشون و کشورهای عربی و کشورهای مسلمان، بسیاری از اونها با تمام توان به اسرائیل کمک کردن. جنگنده‌هایی که بلند می‌شد بخشش مال ناتو بود، حتی اسرائیلی نبود، خلبان آمریکایی داخلش بود. به ایران حمله کردن که کارو تمام کنن، نتونستن. حالا دشمن شما هژمون غربه. شما برای اینکه بخوای با هژمون غرب مقابله کنی باید ابزارهای جدیدتری داشته باشی که تمام هزینه رو خودت ندی. اینجاست که ایران به روسیه نزدیک شد و قبل از اون روسیه به ایران داشت نزدیک میشد. چرا؟ چون جنگی که با اوکراین داشت کاملا نشون دهنده اینه که به زودی این جبهه‌های جدیدی علیه روسیه باز میشه و نقاط تنفس روسیه خیلی حائز اهمیت میشه. شاید الان بگیم آسیا هست، آسیای میانه هست، چین هست، اما در آینده اینجوری نیست. بسیاری از این کشورها با کوچکترین فشاری ممکن عقب نشینی کنن، بگن آقا ما تو جنگی بین روسیه و آمریکا میخوایم مستقل باشیم، کاری به کسی نداریم، نمیخوایم به روسیه کمک کنیم چون آمریکا ما رو تهدید کرده و زیرساخت‌های ما رو میزنه. من چیزی ندارم، زیرساخت ندارم. مثلا چین هم میاد میگه اگر به ما حمله بشه اقتصاد من ممکنه آسیب ببینه، اصلا من وارد یک جنگ متقابل بشم. ممکنه چین هم کوتاه بیاد، حتی تا اینجا. اینجاست که روسیه احتیاج داره کشورهای مستقلی رو پیدا کنه، باهاشون شراکت راهبردی امنیتی نظامی داشته باشه که در زمان بحران به دادش برسن. و این یه طرفه نیست. ایران هم الان برای اینکه بخواد با دشمن مبارزه کنه، برای اینکه هزینه تقویت و تسلیح کل ساختار محور مقاومت فقط روی دوش ایران نباشه و برای جنگ‌های آینده آماده بشیم، ابزارهای بسیار جدیدتری به دست بیاریم، ابزارهای بیشتری به دست بیاریم. مثلا در بحث ماهواره دیگه به جی پی اس محتاج نباشیم که حالا یه جی پی اس مختل کنن ماهواره و پهپادهای مقاومت به اهداف نرسن. میای از ماهواره‌های چینی استفاده می‌کنی، میای از ماهواره‌های روسی استفاده می‌کنی. تصاویر ماهواره خیلی خاص به شما میرسه. اصلا دنیایی از اطلاعات میاد دیگه. بماند که حالا بخش نظامی و کارهایی که در بخش‌های دیگه صورت میگیره چقدر مهمه. و یکی از عواملی که دشمن سعی می‌کرد در داخل ایران سر و صدای ضد روسی ایجاد کنه، می‌بینید آقای ظریف و دار و دسته رسانه‌ایش، اون پیرطایفه رسانه‌ایش به شدت جو ضد روسی رو انداخته بودن، بابت همین بود. بخش دیگری این نام مربوط به مکانیزم ماشه بود که یک بحث خیانت آمیز در برجام بود. باید به این عواملش برخورد بشه چون روز به روز پروتر میشن این عواملش. و بخش دیگری از اون دشمنی شدید ظریف و حسن روحانی و غربگرا و روسیه سر همینه. اونها دارن حقیقت میگه آقا این ظریف خودش اومد کاری کرد که سازمان ملل و نمیدونم شورای امنیت دور زده بشه و این ما بهش چیز کردیم، اعتراض کردیم، بازم قبول نکرد. حالا روسیه با دنبال منافع خودش بود، ربطی به ایران نداشت، اما منافع ایران و روسیه تو اون زمان این بود که اصلا چنین چیزی امضا نشه، 10 ساله اصلا نباشه. هر چیزی که رهبری گفته بود اینا زیر پا گذاشتن. من نمیدونم قوه قضایی دنبال چی هست، چه اتفاقی افتاد. حتی با طرف تفنگ بردار یه زنی رو بکشه بگیریش،
حالا تو این مسائل تو بخش همین مکانیزم ماشه اتمام اون قطعنامه‌هایی که علیه ایران انجام شد، چون روسیه رئیس دوره شورای امنیته و علنا قرار اعلام بشه که این قطعنامه‌ها تموم شده، دورش گذشته و این مکانیزم ماشه اصلا قانونی نیست، اولویت قانونی نداره و به همین دلیل داخل ایران بسیار سوختن. خلاصه اینو عرض کنم که تمام اینها زور میزنن ارتباطات روسیه با ایران رو خراب کنه، اما خب خدا رو شکر حاکمیت عاقلانه داره رفتار میکنه. قبلا اینها میومدن در دولت کارهایی میکنن که روابط ایران و روسیه یا حالت بین ایران و چین هر کشوری تو بخش اجرایی یعنی دولتی از اونجا تخریب بشه به جاهای دیگه منتشر بشه، تخریبش گسترش پیدا کنه. اما حاکمیت امروز اومده کلا این بخش رو جدا کرده از هم. نماینده های رهبری میرن صحبت میکنه و حاکمیت طرف حساب روسیه و چین هست و دیگه دولت ایران مثل قبل همه کاره اینجا محسوب نمیشه و اصلا همینه. از قبل هم باید همینجور میشه. ما چه ضرباتی در دوره حسن روحانی از دست این دولت غربگراش خوردیم. هر کاری میکرد فقط بعد ولید غربی ها بود و دل در گروه اونها داشت. الان هم خیلی‌ها میگن روسیه و چین به خاطر این دولت با ما همکاری نمیکنه. خیر، همکاریش انجام میشه. چرا؟ چون همه فهمیدن اصل کاری قدرت در ایران تو این بخش الان دیگه دست حاکمیت افتاده مثل همه جاهای دنیا. قبلا هم عرض کردم در زمان جنگی‌های گسترده بحران‌ها سیاسیون باید برن کنار. اون قانون‌های قدرت پشت پرده میان بالا. هر کشوری که سرش به تنش بیارزه این اتفاق میفته. از آمریکا بگیرید، بریتانیا بگیرید، روسیه، چین و جای دیگه. الان ببینید چین شروع کرده به بهانه مبارزه با فساد بسیاری از اون مدیرانش که اکثرا هم غربگرا هستن داره باشون تصفیه حساب میکنه، میندازه بیرون. و بعدش الان میبینیم که در روسیه هم اتفاقات به صورت گسترده تر افتاده. تو انگلیس، کشورهای اروپایی میبینیم احزاب دست راستی دارن میان بالا. خب اینها از هر جایی داره هدایت میشه دیگه که اون احزاب مثلا چپی و مخالف حالا فعال شدن ناتو به صورت گسترده اینا یواش یواش کنار رونده میشن، آماده میشن که کل اروپا رو صحنه درگیری با روسیه کنن. تو این بخشی که عرض کردم بخش قطعنامه‌های سازمان ملل شورای امنیت، ایران مکاتبه‌ای که با روسیه داشته بخش زیادیش مربوط به این موضوع میشه. در مورد این هست که ما باید یک ساختار داخلی راه بندازیم، علیه اینها بایستیم، اینها کوتاه نمیان و روسیه چین اینو میدونن، کشورهای دیگه باید به این ساختار بپیوندن که الحمدلله داره رخ میده. و در ادامه میرسیم به موضوع مهم جنگ‌های منطقه‌ای. ببینید در کنار ما افغانستان و پاکستان درگیر شدن. به زودی ترکیه درگیر میشه. من خدمت دوستان عرض کردم تو یک لایوی گفتم این از من داشته باشید. به زودی خط گاز ترک استریم منفجر میشه. همونجوری که نورد استریم ها منفجر شد اینجا هم منفجر میشه ترک استریم و گاز روسیه به ترکیه قطع میشه. چرا که نزدیک زمستون هست، آمریکا نمیذاره به اوج برسه، سعی میکنه در زمان خیلی خاص گاز اروپا رو قطع کنه، هم شوک به اروپا وارد نشه، هم این بر ترکیه تو فشار قرار بگیره، مجبور بشه با ساز آمریکا برقصه که درگیر بشه با روسیه به عنوان بخشی از ناتو و اونجا جبهه اروپایی احتمالاً باز میشه. خود اروپایی ها اینو برای 5 سال آینده پیش بینی کردن. همه اینها رو اگر در کنار هم بررسی کنیم می‌بینیم که نامه‌ای که رهبر ایران به پوتین داده سرآغاز یک همگرایی در محور شرق برای درگیری گسترده با محور غربه. قطعاً ایران حواسش به ونزوئلا هست، قطعاً ایران حواسش به کشورهای اروپایی و کشورهای آسیایی هست که نرند سمت بازی‌های غربی و اسرائیلی آمریکایی. مطالبی که به عنوان صلح ابراهیم مطرح میشه اینو اصلا موضوعیت نداره. حماس داره خودش رو تقویت میکنه که تبدیل بشه به یک شبه یمن، همونجوری که حزب الله داره این کار انجام میده. و اینم خدمتتون عرض کنم دشمن چاره‌ای نداره، کاری از دستش بر نمیاد. روند قدرت گرفتن محور مقاومت به رهبری ایران و یارانش حالا در نقاط مختلف با سرعت و قدرت ادامه پیدا میکنه. خصوصا وقتی که روسیه و چین هم باز به ایران دارن نزدیکتر میشن. خب این تسلیح شدن ها، این تقویت ها، هر کدوم از اینها میشه بازوهای جدید ایران، مثل یمن که یه دونش باب‌المندب رو بسته بود. تمام کاری که دشمن میکنه اینه که سعی کنه با حملات گسترده، تلفات زیاد، سرعت این روند و رشد رو کم کنه که به جایی نمیرسه. حالا کم و زیاد هم بشه مهم نیست، در انتها 2 سال نه 3 سال بعد این اتفاق رخ میده و ما شاهد شکل‌گیری یمن‌های متعدد خواهیم بود. 5 سال آینده کسی نمیتونه بگه ایران در چه سطح قدرتی است، اصلا قابل پیش بینی نیست با توجه به این رشدی که امروز وجود داره و حجم دشمنی هایی هم که وجود داره هست. اینم ببینید، یعنی اگر حاکمیت ایران تصمیم اشتباه بگیره، دنبال انتخابات اشتباه بره، هزینه های بسیار زیادی باید بپردازه.
نقطه عطف هست، اما به شرطی که هوشمندانه رفتار کنیم. تا اینجا صحبت‌های کلی انجام دادیم از متن احتمالی نامه رهبری و تحولاتی که پشتش رخ میده. در روزهای آینده با توجه به اون تحولاتی که رخ میده میتونیم بگیم آقا اصل ماجرا چیه. امیدوارم خوشتون اومده. این دکمه لایک و سابسکرایب اینا رو بزنید. من دیدم دوستان دیگه میگن، حالا خودمون مجبور میگیم چون کانال نیاز داره که با این چیزها رشد کنه، یعنی اون الگوریتم یوتیوب اینها رو میشناسه و یه اتفاق خیلی خوبم برای کانال داره میفته. ان تایید بشه بهتون میگم. خیلی ممنونم که تا اینجا با ما همراه بودید. حتما از کانال حمایت کنید. لینک پیپل در بخش توضیحات هست. دوستانی که خارج از کشور هستن به راحتی میتونن حمایت خودشون داشته باشن و ما تجهیزاتی که نیاز داریم رو تهیه کنیم، بریم به سمت تصویری صحبت کردن و حضور تصویری. خیلی ممنونم. هر جا هستید در پناه خدا باشید. یا علی، خداحافظ.